وقتی از خدا بچه طلب میکنید، اگه تازه ازدواج کردید، دست رو بلند بکنید، اینطوری دعا بکنید: خدایا فرزندی به من عطا بکن که در بدنش سالم باشه، در اخلاقش صالح باشه، در خدمت به دین تو و بندگان تو مصلح و مجاهد باشه. خدایا این فرزند رو با این اوصاف به من بده. و وقتی دادی خدایا به عنوان سرباز بدون مرخصی خودت فرزند منو تو لیست مجاهدین دین خودت و راه خودت و نصرت بندگان خودت، اسم فرزند من چه دختر باشه چه پسر باشه بنویس: سرباز بدون مرخصی.